خب فمن یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام، این کسی که خداوند اراده هدایت اون بکند و قصد خیر برای اون داشته باشد و هدایت را برای اون بخواهد، قلبش را منشرح میکنه، قبل از هدایت آماده میکنه برای پذیرفتن هدایت. در نتیجه هدایت به محلی برخورد میکنه که زمینش فراهم شده و خداوند آماده کرده که این دل هدایت بشه، چون خصوصیاتی درش دیده، طلب درش دیده، زمینه رسیدن هدایت به قلبش هم فراهم میکنه. و من یرد ان یضله، کسی که قصد هدایتش کرد نخواست هدایت بشه، یه وقت سوء تفاهم نشه. خداوند گفته و من یرد ان یضله، کسی که خدا خواست گمراهش بکنه. خداوند نمیخواد بی خود و بی جهت بندگانش را گمراه بکنه. کسی که خداوند دوباره معنیش اینه قصد هدایت بهش میکنه اما اون نمیپذیره هدایت خداوند، اینجا گمراهی خود به خود نصیبش میشه. بعد تشبیهش خیلی زیباست، یجعل صدره ضیقا، اونقدر سینهش و قفسه سینهش و قلبش و دلش تنگ میشه، فشرده میشه، به هم کوبیده میشه که حد و حسابی ندارد. وقتی گمراهی در دل قرار میگیرد، دلو میفشارد، دلو تنگ میکنه. وقتی هدایت مجرای هدایت در دل تنگ میشه، دلو میفشاره. هرچی مایه حیات تو دل هست، از خونهای پاک چه مادی چه معنوی میفشاره تا همه بچکه و دل خشک میشه. بعد تشبیه میکنه این 1427 سال پیامبر پیش تلاوت کرده. خوب دقت بکنن اونهایی که اهل تحقیقن، خصوصا دانشجوها. بعد میگه یجعل صدره ضیقا حرجا، مضطرب، فشرده، لرزان. حالا تشبیهش رو ببینید که انما یصعد فی السما، مثل این که در آسمان داره بالا میره. یصعد یعنی تکرار میکنه بالا رفتن در آسمان و هی بالا میره، هی بالا میره تا جایی که دیگه چه اکسیژن کم میشه. اکسیژن که کم شد چه حالتی بهش دست میده؟ نفس تنگی. از کجا میفهمه پیامبر صلی الله علیه وسلم کسی که در آسمان بره بالا 1427 سال پیشه که اگر کسی در آسمان بره بالا اونجا اکسیژن کم میشه، هی نفس تنگی بهش دست میده. این تشبیه میکنه کسی که خداوند هدایت رو از دلش میگیره و دلش رو میفشاره، مضطرب میشه، مثل که نفس تنگی بهش دست میده، میرو تو هوا. طرف تو هواپیما نشسته، اکسیژن تنظیم شده تو هواپیما، بازم چه؟ وقتی میره بالا بعضی ها کم میارن، 24,000 پا، 25,000 پا، 30,000 پا. سبحان الله، چه تشبیه بلیغیه. این یکی از آیاتی که نشان دهنده اینه که پیامبر صلی الله علیه وسلم از جانب خدا میگفته. سوار هواپیما که نشده، اون با براق رفته، بدون دستگاه اکسیژن رفته. فاصله خورشید تا زمین چقدره؟ قابل تصور نیست که چقدر رفته. خورشید که چقدر به زمین نزدیکه. 7 آسمان رفته، سدرة المنتهی رفته، مقام قلم رفته، به عرش خدا هم رسیده. یعنی بعد از اون دیگه خداست، عرش خداست. 10 تا معراج بدون نفس تنگی. ولی میدونه افراد اگر طبیعتاً برن بالا کم میارن. و واقعا تشبیه بلیغه. هر کسی که هدایت در دلش نیسته، همیشه آسم داره، همیشه کمبود نفس داره، همیشه مضطربه و به سکته کردن و ایست قلبی و مغزی نزدیک، یا به خودکشی. در تاریخ صدر اسلام نه کسی سکته کرده نه کسی خودکشی کرده. خیلی نادر شاید حالا مورد، ولی امروز
حتی پروفسورها هم چه؟ روانشناسا و مشاورین که مراکز مشاوره هم زدن احیانا خودکشی میکنن، یا ایست قلبی دارن یا ایست مغزی دارن یا سکته پوستی دارن. الا و ذکر الله تطمئن القلوب. یه بار دیگه برمیگردم میخونم: فمن یرد الله ان یهدیه یجعل صدره یشرح صدره للاسلام و من یرد ان یضله یجعل صدره ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء کذلک یجعل الله الرجس علی الذین لا یؤمنون. کسانی که پاکی نمیپذیرن خداوند اینطوری توسط اراده خودشون آلودگی بر دلهای اونها مسلط می شود. رجس یعنی پلیدی و آلودگی، و مثل خوره بر جانشان می افتد و اونها را از پا در می آورد. و هذا صراط ربک مستقیما. این راه خدا مستقیمه. هر کسی منحرف شد دلش هم منحرف شده دیگه، استقامت نصیبش نمیشه. قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون. ما آیات خودمون را مفصلا بیان کردیم. چه کسی هست که درس بگیره؟ چه کسی هست که اعتنایی بکنه؟ لهم دار السلام عند ربهم. نزد پروردگارشون دار السلام هست. دار السلام میدونید کجاست؟ بهشت خدا. یکی از نامهای بهشت دار السلامه، جایی که انسان احساس امنیت و سلامتی و از هیچ خطری نمی هراسد و هیچ خطری او را تهدید نمی کند. و هو ولیهم. بالاتر از دار السلام این که خدا باشونه، خدا دوستشونه، ولیشونه، خدا به اونها نزدیکه، با خدا یکی میشن اونجا. و هو ولیهم بما کانوا یعملون. به سبب اطاعت و فرمانبرداری که از خداوند دارن، خداوند ولیشون هست.